فصل 3. اولین بحران نیکولاس. در فصل 2 به اونجا رسیدیم که نیکولاس تصمیم گرفت به واسطه رتبه‌بندی سهام شرکت‌ها ارزش اونها رو با هم مقایسه و برای خرید یا فروش برنامه ریزی کنه و اطمینان داشت که در حال پیریزی آینده درخشانی هست. نیکولاس در خلال مطالعاتش به این نتیجه رسید که سهام، به خصوص اونهایی که در یک دسته و گروه قرار دارن، مطابق با وضعیت عمومی صنعتی که به اون تعلق دارن، تمایل دارن که همزمان با هم حرکت بکنند، خواه به سمت بالا و خواه به سمت پایین. بنابراین منطقی به نظر می رسید که از طریق مطالعات فاندامنتال این اهداف رو دنبال بکنه. 1. پیدا کردن صنعت برتر. 2. قوی ترین شرکت متعلق به اون صنعت. بعد میبایست اقدام به خرید سهم اون شرکت میکرد و اون رو به عنوان بهترین سهمی که بیشک باید رشد بکنه نگهداری میکرد. بنابراین شروع کرد به بررسی خصوصیات و رفتارهای سهام در رابطه با صنعتی که به اون تعلق داشت. زمانی که قیمت سهم جنرال موتور رو میدید، به طور اتوماتیک به سهام کرایسلر، استودبیکر و امریکن موتور نگاه میکرد. یا اگر کایسر آلومینیوم رو میدید، چشمش دنبال پیدا کردن رینولد متال، آلوکا و آلومینیوم LTD بود. به جای خوندن جدول سهام بر اساس حروف الفبا، اونها رو بر حسب گروه و صنعتشون مطالعه میکرد. هر موقع سهمی رفتاری بهتر از بقیه سهام عموم بازار نشون میداد، فوراً به رفتار همگروهاش چشم میدوخت. اگر میدید که اونها هم در حال رشد هستن، به دنبال سرگروهشون، یعنی سهمی که بیشتر از سایرین رشد میکرد، میگشت. تعبیرش اغلب این بود که احتمالاً برای کسب سود از خرید سرگروهشون فرصت کافی نداره و بایستی به دنبال سایرین بره. اینکه تا چه اندازه از این حرکت خودش احساس شادی و غرور میکرد قابل وصف نبود. این حرکت که به ظاهر مبتنی بر علم و دانش بود، به نیکولاس احساس یک تاجر جوان رو میداد که پله‌های ترقی رو به سرعت طی کرده. به علاوه اطمینان داشت که این حرکتش خیلی فراتر از یک تئوری ساده است. آماده بود تا در عمل اون رو امتحان بکنه و سود زیادی رو به دست بیاره. شروع کرد به گردآوری درآمدهای همه شرکت‌هایی که در یک گروه بودند، مثل نفت، وسایل الکتریکی، صنایع هوایی، فولاد و غیره. بعد درآمد سهم اونها در گذشته رو با درآمد فعلیشون مقایسه کرد. بعد از اون درآمد سهم هر گروه رو با بقیه گروه‌های صنعتی مقایسه کرد. با دقت حاشیه سود، نسبت قیمت به سود و سرمایه اونها رو با هم مقایسه می‌کرد. در آخر بعد از مقدار بسیار زیادی کار طاقت فرسا و تمرکز بسیار، به این نتیجه رسید که صنعت فولاد چیزیه که اون رو به ثروت خواهد رسوند. بعد از این نتیجه گیری به بررسی جزئیات این صنعت پرداخت. یک بار دیگه در جدول رتبه‌بندی سرویس‌های خبری غرق شد. از اونجا که تصمیم داشت در امنیت معامله کنه، به سراغ گروه A رفت. چون براش مهم بود که شرکت سود خوبی هم بپردازه. در اینجا ناگهان غافلگیر شد. متوجه شد که رتبه A به شدت نایابه و فقط چند سهم ممتاز حائز این رتبه هستند. اونها قیمت‌های معقول و تثبیت شده‌ای داشتند و به ندرت رشد قابل توجهی از خودشون نشون میدادن. واضح بود که این سهام براش مناسب نبود. تصمیم گرفت تا نگاهی به سهام دارای رتبه B بیاندازه. تعداد قابل توجهی سهم وجود داشت که مناسب به نظر می رسیدن. نیکولاس 5 سهم شناخته شده از این گروه رو انتخاب کرد و شروع کرد به مقایسه آنها با یکدیگه. این کار رو در نهایت صحت و درستی به انجام رسوند. یک جدول مقایسه‌ای از مقایسه این 5 سهم تشکیل داد. این جدول شامل اطلاعاتی در مورد رتبه‌ها،
قیمت‌ها، نسبت قیمت به سود سهم و پیشبینی قیمت در سال 1955 بود. وقتی به این جدول نگاه می‌کرد، موجی از هیجان اون رو فرا می‌گرفت. اطلاعات جدولش درست مثل عقربه ترازو داشت به یک سهم اشاره می‌کرد. جون زندلانین نمیتونست بفهمه که چرا هیچکس قبلا متوجه اون نشده بوده. همه چیز در مورد این سهم عالی و کامل به نظر می رسید. به گروه صنعت برتر تعلق داشت، رتبه بندی B رو داشت، در حدود 60% سود تقسیم کرده بود، نسبت قیمت به سود یعنی P/E اون بهتر از سایرین و بهتر از هر سهم دیگه‌ای در اون گروه بود. بی اندازه لذت بخش بود. بدون شک این یک کلید طلایی برای نیکولاس بود. حس می‌کرد که شانس رو مثل یک سیب رسیده به چنگ آورده. براش مسلم بود که یک بریلند بهتر یافته. اطمینان داشت که این سهم هر لحظه میتونه به 20 تا 30 واحد بالاتر از قیمت فعلیش جهش بکنه. فقط یک نگرانی بزرگ داشت. اینکه بتونه حجم قابل توجهی از این سهم رو به موقع قبل از اینکه دیگران اون رو کشف کنن بخره. اونقدر به بررسی دقیق و انتخابش اطمینان داشت که تصمیم میگیره از هر طریق ممکن میزان سرمایه گذاریش رو افزایش بده. مقداری پول در لاس وگاس داشت که حاصل سالها کار رقص و نمایشش بود. یک سند جهت وثیقه داشت که بر اساس اون اقدام به گرفتن وام کرد و یک قرارداد بلند مدت کاری هم با لاتین کوارتر بسته بود و از اونها درخواست پیش پرداخت کرد. حتی یک لحظه تردید نکرد، هیچ شکی نداشت. در تحقیقات و بررسی‌های علمی و دقیقی که انجام داده بود، هیچ چیزی نمیتونست اشتباه باشه. در 23 سپتامبر 1955 1000 سهم شرکت جون زندلانین رو به قیمت هر سهم حدود $52 خرید که بر اساس شرایط اون زمان میتونست از 30% تسهیلات استفاده کنه. بنابراین از کل مبلغ معامله که رقم حدود $52,623 بود، $36,856 رو واریز کرد. این همه دارایی نیکولاس بود که به میدان آورده بود و قیمت سهم باید افزایش پیدا می‌کرد تا بتونه کل مبلغ رو بپردازه. همه این کارا رو با نهایت اعتماد به نفس انجام داد. بعد هیچ کاری نداشت جز اینکه بشینه و منتظر بمونه تا زمان دروی محصول تئوری هوشمندانه و بی اشکالش فرا برسه. در 26 سپتامبر صاعقه مصیبت بر سرش فرود آمد. قیمت جون زندلانین شروع به کاهش کرد. نمیتونست باور کنه. چطور امکان پذیر بود؟ این یک بریلند جدید و واقعی بود. قرار بود آیندهش رو با اون بسازه. این قمار نبود. یه فرایند کاملا هوشیارانه و مبتنی بر علم لغزش ناپذیر آمار بود. اما سهم به طور واضح در حال ریزش بود. میدید که قیمت در حال سقوط و از پذیرش حقیقت امتناع میکرد. فلج شده بود. واقعا نمیدونست که چی کار باید بکنه. آیا باید بفروشه؟ چطور میتونه؟ بر اساس تئوری و با توجه به مطالعات دقیقش جون زندلانین حداقل $75 ارزش داشت. به خودش دلداری میداد که این مطمئناً یک برگشت موقتیه. هیچ دلیلی برای کاهش قیمت سهم وجود نداره و باید صبر کنم. پس صبر کرد و صبر کرد. روزها میگذشت و از نگاه کردن به قیمتها وحشت داشت. وقتی به کارگزارش تلفن میکرد میلرزید و از باز کردن روزنامه ها میترسید. بعد از 3 واحد سقوط قیمت سهم نیم واحد رشد کرد و امید در نیکولاس شکوفه زد. به خودش امید میداد که این شروع بازگشته. ترس به طور موقت پنهان شد، ولی در روزهای بعد سهم دوباره رو به کاهش گذاشت.
در 10 اکتبر زمانی که قیمت به $44 رسید، اضطراب حقیقیش آغاز شد. تا کی میتونه به سقوط ادامه بده؟ دیگه اضطراب به وحشت دائمی برای نیکولاس تبدیل شده بود. هر واحد سقوط قیمت سهم به معنی $1000 ضرر بود و این از حد تحمل نیکولاس فراتر میرفت. بنابراین در حالی که حسابش به $43,583 رسیده بود، تصمیم به فروش گرفت. یعنی $9,069 ضرر رو پذیرفت و از سهم خارج شد. نیکولاس خودش رو خرد، ویران و تمام شده حس می کرد. همه تصورات خودپسندانش به عنوان یک معامله‌گر کارآزموده و علمی بازار وال استریت نقش برآب شده بود. پس علم و دانش کجا رفته؟ فایده مطالعه و تحقیق چیست؟ تکمیل تحلیل ها و بررسی های آماریش چه میشه؟ اینها فکرهایی بود که مدام به ذهن نیکولاس خطور میکرد. شاید کمتر کسی بتونه تأثیرات ویرانگر این اتفاق رو بر روی اعتماد به نفس یک بورسباز درک کنه. اگر همچنان قماربازی باشی که به شیوه بخت و اقبال مطالعه می‌کنی، میتونست این رخداد به چشم یه وضعیت ناگوار و یه بدشانسی بزرگ به چشم بیاد. اما نیکولاس به شیوه علمی و مطالعاتی روی آورده بود و برای جلوگیری از اشتباه تلاش زیادی کرده بود. مطالعه، مقایسه و بررسی راهی بود که انتخاب کرده بود. تصمیم برای خرید این سهم رو بر اساس با ارزش‌ترین اطلاعات فاندامنتالی ممکن گرفته بود و حالا که نتیجه همه این کارها $9,000 ضرر بود. نیکولاس با این حقیقت مواجه شد که همه داراییم رو در لاس وگاس از دست دادم. یأس و ناامیدی اون رو فرا گرفت. خوف و هراس از ورشکستگی لحظه ای از پیش چشمش دور نمی شد. کاخ اعتماد به نفسش که به خاطر حضور در یک دوره بازار افزایشی و اولین موفقیت سریع با سهم بریلند ایجاد شده بود، به یک باره فرو ریخت. قماربازی، نصیحت‌ها، پیشنهادات، شایعات، اطلاعات، تحقیق، مطالعه و هر کار و روش دیگه‌ای که برای موفقیت در بازار بورس به کار برده بود، پاسخ مناسبی به دنبال نداشت. نیکولاس بیچاره و ناامید نمیدونست که چی کار باید بکنه. فکر میکرد که دیگه توان ادامه دادن نداره. اما در اعماق قلبش همچنان مایل بود که به فعالیتش ادامه بده. میخواست پولش رو از بازار باز پس بگیره. پس لازم بود که راهی برای جبران ضرر پیدا کنه. ساعتها در روز با بیقراری به دنبال پیدا کردن راه حلی به مطالعه جداول سهام ادامه میداد. مثل یک محکوم به حبس در یک سلول به سهمها و فعالیتشون چشم میدوخت، بلکه راه فراری رو بهش نشون بدن. سرانجام چشمش به سهمی افتاد که رفتار جالبی از خود نشون میداد و توجهش رو به خودش جلب کرد. این سهم تگزاس گلف نام داشت که تا اون موقع چیزی دربارش نشنیده بود. به وضوح در حال رشد بود. از نظر فاندامنتالی هیچ چیز دربارش نمیدونست و هیچ شایعه‌ای هم دربارش نشنیده بود. تمام چیزی که میدونست این بود که روزها و روزها به طور یک نواخت در حال رشد بوده. آیا این میتونست راه حل نیکولاس باشه؟ مطمئن نبود، اما تصمیم گرفت که اون رو امتحان کنه. بیشتر با ناامیدی و به عنوان آخرین تلاش برای جبران ضرر دستور خرید 1000 سهم از این شرکت رو مابین قیمت‌های حدود $37 صادر کرد. کل مبلغ $37,586 بود. بعد نفسش در سینه حبس شد. در برابر چشمش به آرامی بالا رفت و نیکولاس با هیجان رشد اون رو تماشا می کرد. زمانی که به $40 رسید کاملا اسیر وسوسه فروش شده بود.
اما به سختی جلوی خودش رو گرفت. برای اولین بار در دوران فعالیتش در بازار بورس داشت از یک موفقیت سریع چشم‌پوشی می‌کرد. شجاع نبود، بلکه می‌خواست $9,000 ضررش رو جبران کنه. هر روز و هر ساعت و گاهی هر 5 دقیقه به کارگزارش تلفن می‌زد. حقیقتاً داشت با این سهم زندگی می‌کرد. هر حرکت و هر نوسان اون رو دنبال می‌کرد. درست مثل والدینی که چشم از نوزادشون بر نمی‌دارن. 5 هفته اون رو نگه داشت تا اینکه به قیمت حدود $43 رسید. تصمیم گرفت که بیشتر از این به شانسش اتکا نکنه. سهامش رو فروخت و $42,840 دریافت کرد و به این ترتیب نه همه $9,000 حداقل بخشی از این رو دوباره به دست آورده بود. وقتی سهم تگزاس گلف رو فروخت احساس کسی رو داشت که یک بحران یا یک بیماری سخت و طولانی رو پشت سر گذاشته. خسته، تهی و از پا در اومده بود. اما چیزی وجود داشت که می درخشید و سوال بزرگی براش مطرح شده بود. چیزی که از خودش میپرسید این بود که ارزش بررسی و تحلیل گزارشات شرکت‌ها، مطالعه صنعت، رتبه‌بندی شرکت‌ها و مقایسه نسبت قیمت به سود سهم در چیه؟ در حالی که چیزی که اون رو از فاجعه نجات داده بود، سهمی بود که تقریباً هیچ چیز راجبش نمیدونست. فقط به یک دلیل اون رو انتخاب کرده بود. این که به نظر می رسید در حال رشده. بنابراین تجربه ناموفق جون زنلانین میتونست مفهوم پنهانی داشته باشه. میتونست بی دلیل رخ نداده باشه. امروز نیکولاس میدونست که فایده بزرگش این بود که اون رو به سمت تئوری بزرگی راهنمایی کرد. پایان فصل 3.